تاجیکستان، سرزمین بینظیر و نازنین، مرز تاریخ و تمدن مشرق زمین، زادگاه نسل فرزانه و نورآفر فرهنگ بشر، دیار در آغوش سبز اندر سبزی کوههای سر به سما، یک گوشه کنار رود و دریاهای پرتقیان و مصفا، وطن باستانی و نیاگانی، فرهنگستان شعر و ادب، پاسدارنده تاریخ چندین هزار ساله این مرز و بوم، با نشان شهر و قصرها و کوشک‌های بزرگ و بی‌نظیر، دشت و دمنهای گلپوش، یانه‌های پرخروش، باغ‌های سرشار از میوه‌های شهدریز، گلبانگ سرود و ترانه‌ها، مردم دلپذیر و مهمان‌نواز، سر دسترخوان تاجیکانه، با ناز و نعمت صمیمانه، تاجیکستان، میهن آزادگان، تجمل زیبایی در سیاره جهان، با نمای هزاران موضع‌های دلفریب و روح‌بخش که پایانداز سبز دشت و دمن را در راه همه مهمانان و سیاحان مشتاقان این دیار باز کرده است. تاجیکستان، صفحه در شه کتاب جهان. تاجیکستان، مرحبا به سرزمین دلپذیر ما.